اینجا پهلوی اول اینجا رو که ساخت یک کوره سبتونی زده این پایین. 1112 نقشه‌هاش تایید وزارت صناعت و فلاحت شده. جارو 308 لنگش زده شده 1312 سیمانشون هم بیرن. بعد سیمان از اینجا اولین کاری که کردن با قطار، همه قطاری که اومدن از اینجا سیمان بردن برای پل برس. اینجا جایی است در میانه جهان، در دل ایران زمین و در میان قصه های کهن راه ابریشم. در قلب استانی که در نیم قرن اخیر مقصد اصلی روستاییان و جوانانی است که به قصد آینده‌ای بهتر به آن کوچ کردند. اینجا پایتخت و قلب تپنده تصمیم‌های درست و غلط این سرزمین می باشد. مکانی در پشت دیوارهای شهری مدفون با قدمتی 7000 ساله، ری باستان، که روزگاری در تجارت و علم و هنر آن را از مهمترین شهرهای جهان می شمردند. کارخانه‌ای در مجاورت زمین‌های وسیع کشاورزی که همچنان به دست اهل این سرزمین سرسبز و بارور می شوند. قصه‌ای که نزدیک به 100 سال پیش در شمال دژ رشگان و در همسایگی دو کوه بیبی شهربانو و شاه حمزه و منابع طبیعی و تاریخی اطرافشان آغاز می گردد و قصه شهر و مردمانی گم گشته که دوباره به اینجا می رسند، به کارخانه سیمان ری. اینجا پیوندگاهی است در دل قصه ها و ظرفیت های در هم تنیده، روایتگری بی همتا که از آنچه بوده ایم، از آنچه هستیم و از آینده می گوید. و ما امروز دوباره به اینجا آمده ایم تا سازنده باشیم.
خالی بود کارخونه. بله. خالی بود کارخونه رو یه جور ساخته بودن که خونه نبود اصلا. ما یه آسایشگاهی داشتیم همون جلو اون پارکی که الان انبار زغاله، اونجا آسایشگاه بود. کارگرها میرفتن اون تو میخوابیدن، زن و بچه نداشتن که خیلی ندرتن کم. اونم که داشتن جاهای دیگه مستاجر بودن، بیشترم تو قلعه دولت‌آباد مستاجری میکردن. دیگه هر کی از هر کجا میاد اونجا استخدام میشد دیگه. آقای حیدر آزادگان رو صندلی میذاشت و همین باغچه‌ای که الان از اونش اومدیم میذاشت اونجا اون کارگرها رو تون حاضر غایب میکرد و از این ور. بعدا اینجا دیگه یواش یواش خونه ساختن و اینا. با ساخته شدن کارخانه سیمان ری روند صنعتی شدن منطقه آغاز گردید و رفته رفته بافتی مسکونی شامل خانه‌های سازمانی کارخانجات و ساختمان‌های خصوصی در اطراف آن ساخته شدند. معدن اصلی کارخانه کوه دژ رشکان بود که تا پایان فعالیتش بیش از 60% آن در راستای تولید سیمان از میان برداشته شد. طی سالهای 1335 تا 1358 بخش زیادی از دژ رشکان و قسمت‌هایی از کوه شاه حمزه و بیبی شهربانو جهت تولید سیمان از میان برداشته شد و روند توسعه و ساخت و ساز در منطقه افزایش یافت. با رشد بافت مسکونی در منطقه از اواخر دهه 60 رفته رفته برخی کارخانه‌ها مخل آسایش ساکنین منطقه شمرده شدند. از جمله کارخانه سیمان ری که به دلیل انفجارهای روزانه در معدن گرد و غبار عظیمی در سطح منطقه پراکنده می‌کرد و نهایتاً در سال 1364 تعطیل گردید. امروزه در پی رشد بافت مسکونی و ساخت و سازهای متعدد با افزایش تقاضای کاربری‌های تجاری، اداری، آموزشی و خدماتی روبرو هستیم. خب پس از مطالعات تاریخی محدوده کارخانه در زمان ری باستان که جنگ‌ها، زلزله‌ها و فراز و نشیب‌های زیادی به خودش دیده، به زمان قبل از تأسیس کارخانه سیمان می‌رسیم که دیگه عملاً از ساختار شهری چیزی وجود نداره و عموماً این محدوده شامل باغات، زمین‌های کشاورزی و بیابانی میشه که با تأسیس کارخانه یک روند تخریب و توسعه در این محدوده شکل میگیره و تا به امروز هم ادامه داشته. دلیل اینکه ما محدوده وسیع‌تری رو نسبت به محدوده مشخص شده در مسابقه در حوزه طراحیمون در نظر گرفتیم این بوده که بتونیم تمام جنبه‌ها و ظرفیت‌های محدوده کارخانه رو به صورت یکپارچه و در هم‌تنیده مورد بررسی قرار بدیم. طبعاً حوزه مطالعات ما هم محدود به این خط و خطوط نت نبوده و دلیل انتخاب این محدوده به صورت شماتیک به نوعی اهمیت دادن به این ظرفیت‌ها و قصه‌های پیرامونی کارخانه می‌باشه. یکی از ظرفیت‌های پیرامونی و مهم این کارخانه همون زمین‌های کشاورزی هستند که در ضد جنوب شرقی اون قرار دارن و بخش مهمی از اونها تا پای کوه بیبی شهربانو در واقع بخشی از سند کارخانه سیمان ری و روزگاری کارگرای همین کارخانه بعد از ساعت کاریشون در این زمین‌ها مشغول کشاورزی می‌شدن. جالبه که بدونیم همیشه در ضد جنوب ساختمان‌های معدن کارگرای کارخانه سبزیجات و صیفیجات مورد نیاز خودشون و حتی مقداری برای فروش می‌کاشتن و در ضد جنوب دژ رشکان تعداد زیادی درخت گردون کاشته بودن و اصطلاحاً بین خودشون بهش میگفتن جنگل گردون. حالا من که سیمانه رو رکودم کردم تا این تپا مثل سیمانه همونجوری بگید تا این درخت ها اون مر جاده این جاده تا بر جاده تا بر همه کسی الان هجاره رو بلال کشن حتی اینکه بیشتر سبزی کاری میشه به زمان خودمون همه چی میکشم میشه زمین کارمون شرکت تحصیل بودیم شکل کشت صنعت. من 8 سال اینجا گوجه کاشتم، رب درست کردم برای جبهه. کارگرها اینجا حقوقاشون که کم بود میرفتن گندم چیدن ساعت 4 بعد از ظهر برای اینکه زندگیشون تامین بشه. مثلا بابای من بعد می‌داشت اینا دسته‌ای می‌بود کجا پشت بیبی زوهجه یا همین زمین‌های جلو کارخانه اینجا گندم کاری بود. یکی از دلایل وجود این زمین‌های وسیع کشاورزی منابع آبی موجود در منطقه بوده. از رشته قنات‌های متعددی که به این منطقه میرسند تا مجموعه چاه‌ها و نهرها که متاسفانه بخش زیادی از اونها به دلیل تخریب و توسعه‌های چند دهه اخیر خشک و یا کم آب شدند.
تلاش کردیم تا با مطالعه وضعیت موجود، بخش قابل استفاده و احیای این منابع آبی رو شناسایی کنیم تا در کاربری‌های آتی کارخانه بتوان از وجود آنها به درستی بهره برد. الان میاد اینو یه دونه بغلش یه دونه بغلش چهار جوب. این 4 تا کور شده از بالا. این یه دونه هنوز هست. از زیر تو کارخونه میاد زیره. قناتی سرقناتش کاره. اونجا تو کارخونه. این در واقع این آبشون مثل قدیم ساخت نیست. یه دونه از اینا رو هم هنوز بهش میگن لشان. بعضی موقع پایین نزدیکای برامی برای سبزیجات به کار میبرن اینا. این قدغن ها. نه اینو من شده این کارو میکنم. یا آب خلیله یا آب خلیل زمین آره خاطش اینجوری خیلی همه بیماری نبود که به خدا اصلا همین آب اینه. نه ما اونجا فوتبال بازی میکردیم وسط این اسفاد میمدیم لب اینجور آب رو میبستیم جلوشون تا اونجا میشکن آبتانی میکردیم که چند تا عکس هم داریم. بعد دمر میشدیم دراز میخوردیم سرمونو میکردیم آب میخوردیم همین آب خوردن دیگه. بعد میکردیم آبتانی قدیم همه کوزه میوردن پر میکردن این از این پایین رو میشه پر ماهی میشه اون پایین پر ماهی آره ماهی ها خوب. قصه خود دژ رشکان که برای به اصطلاح سازندگی بخش اعظم اون طی تمام این سالها از میان برداشته میشه. دژ رشکان استوار و پایدار ریشه در دل سنگ و کوه چون سربازی پیر قد خود را فراتر از دودکش‌های این دو کارخانه به آسمان کشیده است. آب تمیز بارودسازی این اجازه را می دهد که مردان پیر و جوان دود کارخانه گلیسرین و غبار کارخانه سیمان را که چون ابری جانگیر بر محل پنجه گشوده است از تن پاک کند. این سرباز پیر بر کوه ایستاده و سرکشیده بالاتر از دودکش‌های کارخانه از پشت به وسیله کرم‌های زره پوش به نام بلدوزر و لودر هر لحظه خورده می شود و شاهد است که چگونه تکه‌های تنش در دودکش کارخانه سیمان فرو می رود. هشت سیمان به که 25 داره سیمان کسی 25 داره. اینجا آقای گوزرزین من با لوزر فرستادم اون بالا خراب کرد یه دفعه خورد به یه حمام کاشی قدیمی بود. آره از اینجا آوردش پایین و خوردش کردم دیگه بالا. و همینطور قصه باروی ری باستان و شهری که امروز به واسطه غفلت آدم‌های این سرزمین در لایه‌های زیرین اطراف کارخانه مدفون شده. من میدونم که مثلا دیوار قدیم ری اونجا بود، اونا از خاکش برای یکی از چیزهای مورد نیاز ساخت سیما خاک رسه دیگه. اون دیوار رو برداشتن که رس فرهنگی اومد جلوشون گرفته. و قصه معدنچیان، صنعتگران و مهندسانی که بعضاً 3 نسل پی در پی در کارخانه سیمان ری و در راستای توسعه پروژه‌های ملی نقش مهمی ایفا کردند. پروژه‌هایی که نمونه‌هاش از خلیج فارس تا دریای خزر دیده می‌شد. 80 سالم بود میادم کارخانه می‌دویدم. مثلا آب می‌آوردم می‌دیدم یه آقا می‌خورید. بعد مهندس احمد نژاد رئیس کارخانه بود. رئیس خوبی بود. مهندس سالو خیلی خوب بود. مهندس سالو درباره من پدری کرد. منو گذاشت درس خوندم تهران. اینجا 2000 تا کارگر داشت. 2000 تا. وقتی که بابای من از کوه همین گروهی منفجر شد 15 نفر ریختن پایین.
چاشی میزدم که معدن منفجر کنم سنگ بریزه پایین برای آسیا. اون بغلش بهداری بود و درمانگاه بود برای کارگرها. بابای من که اکو افتاد پایین، این زخمی رو همه رو بردن اینجا، بابای ما رو بردن اینجا خوابوندنش. دیگه فردا صبح کارخونه تعطیل بردن قبرستون دولت آباد دفنش کردن. الان هم هست اونجا. آره. بابای ایشون هم 3 کار کرد. بابای من رو نمیدید که سر آتیش بابودیم. حاج محمد خدا بیامرز. آره. حاج محمد زودتر کنه اینجا بود. اما دار خوبی بود اینجا، درست. درست. همینجور که بازی خوبه بود، یکی از کارگران پاش رفت توی شریکه ها. اینجور میچرخه سینه رو میرفت با چیز آسیا. پا یکی از کارگران رفت قطع شده اینجا. تا رسیدن بیمارستان اینو مرد. خدا بیامرزدش اگه زنده است که سلامت باشه، اگرم فوت کردشون سنی داشت، مسن بود، مریض احوالم بود. اسمش عباس آقای سلطان مرادی بود. مدام که اینجا زحمت کشیدن. یکی دیگه هم بودش آقای حسن رشتی بود که مرحوم شده، ایشون هم تو بخش برق و اینا. داوود کامروا عکسش اینجا هست، من اخیراً پیداش کردم. بدون هیچ توقعی مثلا این آقای واسه اون جنراتور رو انداختیم و برق تولید کردیم. اون آسیابتان صادق بحرینی الان زنده است. اون چیزی موتورش میل کوپلنگ شکسته و تیر گذاشته و زیرش که کار کنه، آسیاب نخوابه. رفته پیش عباس سلطان رئیس پست شب، کارگر بهش ندید، جوشکار ندید. ما رفتم اومدم اینجا یه ماشین فرستادم، من اومدم نصف شهرانه حمید از تو خونهش داشت چیز میکشید بنده خدا. رفتم خونهش آوردمش اینجا و 1 ساعت تمام اون آسیاب رو راش انداخت. بعد بردمش کمپرسور اونجا هم پیش حاج محمود اینا. اون چی شکست او جوش داد. جوشکاریش هم 1 بود. این به درد خارج میخواد. خیلی زحمت کشید اون شب. منظورم اینه که ما شب و روز توی این کارخونه نونمونیمون بوده، سفرمون بوده، باید خدمت بکنیم. این یه چیز ساله. اما کسی که این سالن رو میبینیم که از وسط این سالن رد کردن این قطعات خیلی مهندسی بالایی میخواد. چجوری اومده توی این راهرو جره صغیر رو چجوری هدایت کردی که از وسط دهنهای این سالن قطعات از این جزء کوره رو شما منتقل کنید اون طرف، قطعات بازیافتی رو دوباره برگردونید این طرف. من دوست که از همون خیابونی که پشت انبار کلینکر هست که این برش هم گفتم آسیابا هست، بعد میشونم یه سری استوانه اینجا نورد کردن انداختن. نمیدونم اصلا اینا چیه؟ گفت خدا اینا رو میخواستن زمان اینا رو این کوره رو عوضش کنن بدنهاشو. این بدنه ها رو هم ماشین‌سازی پارس نورد کرده که الان هم بود نزدیک سر آزمایش داده دماغن. چیکار کنیم؟ بعد نوبت نصبش شد. اینا رو این ور ساخته بودن، تو خیابون پیاده کرده بودن، وسطش انبار کلینکر بود، بعد کوره بود، بین اینا هم دیواره بتونی بود. فردا من گفتم آقا هیچ کلینکر نریزیم اینجا، هرچی هم میخوایم ببریم نریزیم تو آسیا. اونجا یه جرثقیل سختی داره، هم دیدی یا نه؟ جرثقیل اومد از دهنه بالا اینا رو دادیم داخل. بعد اینجا گفتم بالا کلینکر رو بریزیم اینجا که یه سطح شیبدار درست کنیم با وینچ اینا رو سطح شیبدار بکشیم بالا، چون اونجا دیگه جرثقیل کار نمی‌کنه. این جرثقیل نمی‌تونه کار کنه. تیکه تیکه اینا رو بردیم تو بالا، مثلا نصب کردیم، پیش دادیم، آجرکاری کردیم و رفتیم. دیده بودم یه گیر بوکس توی یکی از این انبارا هست. رفتیم اون گیر بوکس آوردیم و نصب کردیم و فلان کردیم و کوره را افتاد. اون ورودی کوره اون بالای پلاک هست. هنوز اگه پلاک باشه یا نباشه نمیدونم که روش نوشته که افلشمی 1932
جوشکاریاش دیدی شما؟ بله بله. جوشکاریاش این فامیل این جوشکار به این بالا همون کوره که شما بگی ثبت کنید بهترین جوشکار ما آقای علی بیات بود. همین فامیل ایشون هم میشه. و در نهایت قصه شهر و مردمانی آشفته که امروز تا پشت در کارخونه سیمان ری اومدن و تازه بعد از سالها غفلت دارن از خودشون میپرسن اینجا کجاست؟ واقعیت اینه که کارخونه سیمان ری شاید یه جای منحصر به فرد در جهان باشه، جایی که این همه قصه و ظرفیت با ارزش در یک نقطه به هم میرسن و کالبد جذاب و بزرگ اون ظرفیت این رو داره تا همه اونها رو در آغوش بگیره و با ریشه در همین قصه ها و ظرفیت ها مشق آینده رو به درستی برسه. به همین خاطره که ما فکر میکنیم با توجه به وجود تمام این ظرفیت ها و با در نظر گرفتن موقعیت مکانی و ابعاد این کارخونه در قلب استان تهران، اینجا میتونه به یک مدرسه صنعت، هنر، کشاورزی و گردشگری در سطح بین‌المللی تبدیل بشه. مدرسه‌ای که بسیاری از کارکنان و محصلینش از فرزندان و نوه‌ها و نتیجه‌های همون کسانی هستند که سالیان سال در این کارخونه زحمت کشیدن و امروز این جوان‌ها میتونن با یک تعهد و عرق متفاوتی در رشد و آینده این مملکت قدم بردارن. باور داریم که کارخونه سیمان ری در تعامل با مدارس و دانشگاه‌های معتبر یکی از بهترین مدرسه‌های جهان میتونه باشه که بسیاری از کارخانه‌ها و شرکت‌های داخلی و خارجی هر سال جوانانی رو برای تحصیل در اون بورس بکنن و صنعتگران و کشاورزان و هنرمندان بزرگی رو برای آینده این سرزمین آموزش بده. یکی از مسائل مهمی که باید در مورد آینده کارخونه سیمان ری حل بشه، بخش‌های فروخته شده اون طی چند دهه اخیره. در ضلع غربی بخشی از اون به دانشگاه آزاد فروخته شده، در ضلع جنوبی بخش زیادی به انبارها و مسائل فروشی‌ها و در ضلع شرقی و شمالی به اشخاصی فروخته شده که به عنوان انبار استفاده می‌کنند. از اونجایی که این کارخونه یکی از مهمترین میراث صنعتی سرزمینمون محسوب میشه، طبعا میبایست در یک طرح جامع و درستی این قسمت‌ها به کارخونه برگردونده شوند و طرح امروز هم میبایست بر همین اساس بررسی و طراحی بشه. درباره دسترسی‌های کارخانه سیمان ری، نکته مهمی که وجود داره اینه که در حال حاضر ورودی و خروجی اصلی کارخانه در ضلع شمال اون و در خیابان محمدی واقع شده. یک ورودی دیگر هم از سمت شمال غرب کارخانه و از سمت دانشگاه آزاد وجود داره که فاصله چندانی با ورودی اصلی نداره و در حال حاضر هم فعال نیست. اما مسئله اصلی هر دو این دسترسی‌ها و یا دیگر دسترسی‌های فرضی برای ساختار شریانات امروزی اینه که همه اونها نهایتاً به خیابان محمدی که یکی از ورودی‌های اصلی به منطقه صفایی است منتهی میشه و منجر به ایجاد ترافیک در محدوده خیابان محمدی و منطقه صفایی خواهد شد. به همین دلیل قبل از هر چیز در روند طراحی و ایده‌پردازیمون به بررسی این مشکل پرداختیم تا در نهایت به این نتیجه رسیدیم تا ورودی اصلی کارخانه را از ضلع جنوب آن، یعنی در دشتی که میان دژ رشکان و خود کارخانه قرار دارد ایجاد کنیم و در همین راستا از اتوبان امام علی و از مسیر جنوب به شمال آن یک خروجی به سمت کارخانه در نظر گرفتیم که به صورت پل از روی اتوبان می‌گذره و به ضلع جنوبی کارخانه میرسه. در این حالت اون دسته از مراجعینی که از شمال بزرگراه امام علی به سمت جنوب میان از دور برگردان در مجاورت اتوبان آبینی به سمت شمال برگشته و سپس از خروجی جدید به سمت کارخانه میان. با این کار میتونیم بار ترافیکی به دسترسی محلی اضافه نکنیم و درهای شمالی رو تنها جهت خروج استفاده کنیم. درب غربی موجود و یک درب پیشنهادی در جنوب غربی هم برای دسترسی‌های محلی و آلترناتیو میتونه مورد استفاده قرار بگیرن. از اونجایی که فرم‌های شاخص و جذاب کارخانه سیمان ری عموماً در المان‌های عمودی و بخش‌های مرتفع قرار دارند، تصمیم گرفتیم تا با احداث یک عرشه بزرگ و سطح تراز جدید دیدگاه ناظر و خوانش بهتری از فرم‌های جذاب کارخانه ایجاد کنیم. در این طرح به کمک پل‌ها و رمزها در ارتفاعات و مابین فضاهای مختلف سعی کردیم تا در کنار ساماندهی مناسب‌تر دسترسی‌ها منظرگاه‌های جدیدی برای مواجهه با کارخانه و مناظر پیرامونی ایجاد کنیم.
یکی از مزایای مهم این طرح ایجاد یک پارکینگ مسقف با ظرفیت بالای 1300 خودرو و پنهان کردن اون از منظر اصلی کارخانه و مسیر اصلی پیاده رو میشه. در این طرح بسیاری از انبارها و فضاهای خدماتی و بخشی از کارگاه‌ها و فضاهای تجاری در همون تراز پارکینگ دیده شده. لازم به ذکره که این عرشه با حفظ حریمی گاهن چند متری در میان فرم‌های کارخانه حرکت میکنه و هر بار که نیاز به دسترسی و یا عبور از دل بناهای کارخانه باشه، این اتفاق به واسطه همون پل‌ها شکل میگیره. در نهایت این عرشه در ضلع جنوبی به دشت مابین کارخانه و دژ رشکان میرسه و با خوانشی از توپوگرافی کوه رشکان به آرامی در این دشت گسترده میشه و عملاً دیگه بخشی از فضای عمومی خواهد بود که یک پارچه با دشت و کوه و شهر همزیستی دوباره‌ای رو برای کارخانه سیمان ری و محیط پیرامونش فراهم خواهد کرد. بعد از مشخص شدن ورودی‌ها و خروجی‌ها و جانمایی پارکینگ‌ها، عرشه اصلی پیاده با حفظ حریم از بناها فضاهای پارکینگ‌ها رو از منظر اصلی پنهان می‌کنه و کاربری‌های مدرسه صنعت، هنر، کشاورزی در کنار اقامتگاه‌ها، فضاهای نمایشگاهی و همایشی، موزه، کتابخانه و مراکز تجاری و خدماتی و گردشگری در دل کالبد این کارخانه همراه با تغییرات و الحاقات مورد نیاز جانمایی میشن. شاید با انتخاب این مسیر کارخانه سیمان ری بتونه با به کارگیری همه ظرفیت‌هاش برای همیشه ناظر و روایتگر بی همتای تاریخ، سرگذشت و احوال این شهر و سرزمین باشه و همواره با وسعت و عمق دیدی که داره برای آگاهی مردمانش قصه بگه. قصه کویی که از میان برداشته میشه تا در جای جای این سرزمین سازندگی‌های بزرگی اتفاق بیفته. قصه ماهی‌های برج خنک کننده که امروز با صنعت نوین کشاورزی همراه میشن
و در همزیستی با گیاهان چرخه جدیدی از زندگی رو در کارخانه سیمان ری به وجود می‌آورد. این برج خب میدونید مال همون قسمت نیروگاه بخارش بود. این کف این پر آب بود و پر ماهی. آقای زهرا سیمان ری که بودیم یه روز اتفاقی رفتیم زیر برج خنکون قدم میزدیم. بعد من یه دفعه دیدم ماهی میاد بالا. فرداش رفتم یه تیکه نون آوردم انداختم، چون آبی که از بالا میومد که خنک شه تا برسه پایین حوضه بزرگی درست میکرد، استخر بود. نون ریختم دیدم او پر ماهی اینجا. خلاصه از فرداش یه همکاری داشتیم اهل مازندران بود، گفتش هر کی میخوای بریم ماهی بگیریم؟ گفتم آره چرا نمیخوام بریم. گفت همین زیر استخر برج خنکون. گفت آره. خلاصه قلاب گرفتیم و چوب گرفتیم اون چیزا. عصر که ساعت 4 بود تعطیل میشدیم، وای میستادیم تا ساعت 6 7 ماهی میگرفتیم. ماهی های درشتشو میبردم خونه، ماهی ریزش هم دوباره برمیگردیم توی استخر برج خنکون. و قصه چند هزار ساله‌ای که بر دیوارهای برج خنک کنندش به نمایش در میاد. تا اهالی این سرزمین بر عرشه آسانسور مرکزی اون بایستند و در روند حرکت عمودی این آسانسور قصه چند هزار ساله سرزمینشون رو مشاهده کنند تا در نهایت بر عرشه‌های بالای برج خنک کننده تصویر حقیقی و وسیعی از احوال امروز سرزمینشون داشته باشند. موزه‌ای به روایت تصویر، به روایت صوت، موزه‌ای به روایت جنگ جهانی دوم، به روایت آلمان، یک معدنچی، یک شاه، به روایت نسیم یک برج خنک کننده، چند ماهی، یک کارخانه، چند درخت گردو، یک کوه، یک بارو و به روایت دورنمایی از هر آنچه خود کرده ایم، هر آنچه خود هستیم و هر آنچه خواهیم ساخت. یکی از لازمه‌های مهم این اتفاق اینه که این مدرسه یک مدیر عاشق و فرزانه داشته باشه. کسی که ارزش تمام این قصه‌ها و ظرفیت‌ها رو به درستی به جا بیاره و هر روز به دانشجویان این مدرسه یادآوری کنه که کجا ایستادن، پا جای پای چه کسانی دارن می‌ذارن و اینکه روزگاری اهالی این سرزمین چه اتفاق‌های بزرگی رو رقم می‌زنن و امروز بعد از چند دهه غفلت الان نوبت اونهاست تا آینده ساز بشن. در این مقطع 3 رویکرد مختلف اقتصادی را جهت تحقق طرح پیشنهادی بررسی کردیم.
علیرغم مزایای ویژه رویکرد سوم، با توجه به شرایط تحریم‌ها و همچنین مشکلات سوء مدیریتی موجود در پیشبرد پروژه‌های مشترک، رویکرد اول که اجاره دادن کارخانه به سرمایه‌گذار خصوصی برای مدت زمانی محدود است رو پیشنهاد و ارائه می‌دهیم. البته محتوای این تحلیل اقتصادی میتونه بستر مناسبی جهت بررسی دو رویکرد دیگه هم باشه. در ادامه با توجه به محدود بودن زمان قرارداد، سازمان نوسازی میتونه درباره ادامه همکاری با سرمایه‌گذار اولیه، مدیریت جدید در بخش خصوصی و یا مدیریت درون سازمانی